پرونده ارائه در نماهای متفاوت قابل نمایش است. هر یک از این نماها قابلیت ویژه‌ای را در اختیار کاربران قرار می‌دهد. یکی از راه‌های تغییر نما استفاده از زبانه ویو است. در سمت چپ این زبانه انواع نماهای پاورپوینت را مشاهده می‌کنید. همچنین روی نوار وضعیت نرم افزار دکمه‌های کوچکی برای تغییر نماها وجود دارد. نمای نرمال متداول ترین نما برای ویرایش ارائه است. در این نما در پنل سمت چپ نمای کوچکی از تمام اسلایدهای ارائه و در پنل سمت راست اسلاید جاری مشاهده می شود. در پایین این بخش نیز ناحیه یادداشت سخنران قابل مشاهده است. با کلیک روی دکمه نوتس می توان بخش یادداشت را غیر فعال یا فعال کرد. نمای آتلاین مشابه نمای نرمال است، با این تفاوت که متن‌های هر اسلاید در پنل سمت چپ دیده می شود و امکان ویرایش سریعتر و ساده‌تر متن اسلایدها در اختیار قرار می گیرد. نمای اسلاید سورتر امکان جابجایی ساده‌تر ترتیب اسلایدها را در اختیار قرار می دهد، به طوری که می توان از روی آنها کپی کرد و یا آنها را حذف نمود. همچنین در این نما وضعیت هر اسلاید از لحاظ تنظیمات جلوه عبور مشاهده می شود. در درس‌های بعدی با انواع جلوه‌های عبور اسلایدها آشنا می‌شوید. یادداشت‌های هر اسلاید که در اصطلاح یادداشت سخنران نیز نامیده می‌شوند، در نمای نوتس پیج دیده می‌شود. این یادداشت‌ها در این نما با سرعت و سهولت بیشتری درج یا ویرایش می‌شود. نمای ریدینگ امکان مشاهده تمام صفحه اسلایدها را در اختیار قرار می‌دهد، به نحوی که نام ارائه در بالا و نوار وضعیت در پایین دیده می‌شود. به کمک دکمه‌های پایین صفحه می‌توان به اسلایدهای قبلی یا بعدی حرکت کرد و یا با کلیک راست بر روی صفحه به اسلاید خاصی رسید و یا بزرگنمایی اسلاید را تغییر داد. نمای اسلاید شو برای نمایش ارائه به کار می رود. وقتی ارائه کامل شد، از این نما برای نمایش پرونده ارائه استفاده می کنیم. تفاوتی که این نما با نمای ریدینگ دارد آن است که هیچ موضوع دیگری بجز اسلایدها روی صفحه نمایش دیده نمی شود. وقتی در نمای اسلاید شو کلیک راست می کنیم، منوی مشاهده می شود که امکاناتی را در اختیار ما قرار می دهد. در درس‌های آینده بیشتر با این نما آشنا می‌شوید.